ایران همیشه در واقع یا آخر هستن یا اینکه توجه بهشون نمیشه. بارها تو همین بندر چابهار یا همین اداره کل بنادر جلساتی در تمام سالهای قبل گرفته شده، به جای دعوت از خبرنگارانی که در شهرستان هستن با خزینه های شاید میلیونی از غذا و از اسکان و از خیلی از مواردهای دیگه از تهران آورده شده. خیلی جالبه، بعد از اون حتی یک خبر هم بعضی ها نتشر نکرده که اینو من بارها به راوتومی به دوستان دیگه گفتم که حداقل به خبرنگاران بومی هم بیه بالاخره باهایی داده بشه و توجه هم به اونا بشه. یه مشکلی که خود خبرنگاران دارن بحث تردد هست توی خود بندر یا مثلا توی کشتی یا جای دیگه که دوستان بتونن گزارش تهیه کنن، اینو اگر تحصیل میکنن در واقع خود خبرنگاران بتونن بهتر بتونن اونجا تردد کنن خوبه، چون خیلی ها در این مورد گلایه دارن. موضوع دیگه که هست، خود بندر خیلی از امکانات و تجهیزات داره، اگر در حوزه خبر حالت یه خانه خبری باشه یا بالاخره یه توجهی باشه بحث پاتوق رسانه‌ای یا اینکه جایی که خبرنگاران بتونن با هم تبادل نظر بکنن در اونجا با امکانات و خیلی از موضوعات دیگه اگر باشه خوبه. این یک پیشنهاد است که بالاخره مدیران اینجا یا راوتومی توجه بکنن به این موضوع. خیلی از مواقع خود سایت بندر اطلاعات آماری که اونجا داره بروز نیست و خیلی از موضوعات رو اگر مثلا منتشر هم بکنن و مجلات استانی و کشوری بارها دیدیم که آمار اطلاعات غلطی اونجا داده میشه. مثلا همین تنها بندر اقیانوسی در واقع این تنها بندر اقیانوسی نیست. یه موضوع دیگه هم که همیشه مورد گلایه خبرنگاران هست، جلسات و برنامه‌هایی که تو خود بندر اتفاق میفته بعضاً با یک عکس و چند تا جمله به خبرنگاران ارسال میشه که همون رو منتشر بکنن. دوستان گلایه داشتن که چی ایراد داره قبل از اون در واقع خود خبرنگار دعوت بشه تا بتونه اون گزارش و بالاخره برنامه‌هایی که داره هم پوشش بده.